هلو گایز، خیلی خوش اومدید دوستان. علی اساست هستم. تو این ویدیو یه 3070 تی زوتک داریم، قراره آنباکسش کنیم و البته یه سیستم که قراره این کارت گرافیک روش نصب کنیم. البته اون سیستم رو کاملا باز کردیم، دوباره از اول اسمبل کنیم، یعنی یه اسمبل هم بعد آنباکس این کارت گرافیک قراره ببینید و البته آخر ویدیو تست گیم های این کارت گرافیک با سی پی 9700K. خب دوستان، اگر این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید. اگه کانال یوتیوب هم تا حالا سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید. نظری، انتقادی درباره این کارت گرافیک، درباره کلا این ویدیو دارید حتما توی کامنت برام بگید. خیلی ممنون، همه کامنت‌ها رو میخونم. خب بچه، کارت گرافیک امروز در خدمتتون هستیم. کارت گرافیک 3070 تی برند زوتک، مدل امپ هولو بلک. عرضم حضورتون که 8 GB DDR6X، آیس استورم 2 داره و اینجور قابلیتایی که خود کارت گرافیک زوتک دارن و اینجور حرفا. بریم سراغ آنباکسش، ظاهر زیباشون رو ببینیم. چه پارشی. بله، یه صدای سوتی کشید. هیچی نداره، هیچی نداره. برند زوتک. از پایین بگو بالا. خب Get Amplified. چه بسته‌بندی؟ من چی توش داره که توی بسته‌بندیش کردم؟ خب بچه، دوتا برچسب زوتک گیمینگ داریم. اینجا هم که تبلیغاته، نه چیه این تبلیغ میکنن بابا، بسته دیگه. این چیه؟ Please make sure to have the این هم که درباره درایوراشه. این هم کویک اینستالیشن گایده که ولش کن. پس دیگه ولش کن. خب ببینید تو چی هست. اینو دوتا تبدیل پاور 8 به 2 تا 6 یا 2 تا 6 به 8. سوال خیلی خوبیه. بریم سراغ خود کارت گرافیکمون. بله، بنزینم چیزی نبود، اما کارت گرافیکمون که این پلاستیکش افتاد که مهم نیست. دستم خورد. دوستان عزیز، همراهتون 3070 تی با فنایی که کار میکنه. همه فناش توی جهت میچرخه. از بغل نگاه کنید، حتی این وری نگاه کنید نوشته GeForce RTXش اونوری. دوتا 8 پین داره اون وسط، GeForce RTX Live to Game. این هم باید کنیم. پورتاش 3 تا DP، یه HDMI. عرضم به حضورتون که اینجا هم که بهتون نشون دادم. دیگه چی بهتون نشون دادم؟ این هم طول بردشه. بردش خیلی کوچیکه ولی دیگه حجم هیت سینک رو دارید مشاهده میکنید دیگه. ماشاءالله. خب همین دیگه، ظاهرش رو دیدید و بریم تا آخر ویدیو ببینیم که تست گیماش هم ببینید چه قدرتی داره. خب بچه‌ها، ما 3 تا فن RGB شارکون هم گرفتیم. این مدل شارک بلیدز. بس در واقع قیمت صحبت نکردیم. قیمت این فن‌ها هولوش 300 خورده 400 هر کدوم. و حتی قیمت کارت گرافیک هم بدون گارانتیش تقریبا 40 میلیون تومان. این پیچا بود از تو جعبه گم پرت شد اون ور که مهم نیست. اینم که راهنماشه، اینم باز مهم نیست. فناش پلاستیکیه، از ایناست که اون طرفش هم دیده میشه. در این پلاستیکای شفاف دودیه، نمیدونم خیلی جالب برام. از ایناست که دورش RGB داره فن. 2 تا کابل هم که اومده ازش بیرون، یکیش برای سپینه، برای پاور، برای برقش، و یکی هم برای ARGB. بچه این فنا روی جعبه نوشته بود RGB، ولی اینی که من هم میارم هدر ARGB. البته نوشته addressable RGB، منظورش هم ARGB، ولی اینجا فقط نوشته RGB فن. حالا بگذاریم. این هم 3 تا از این فن هم داریم که قرار رو اون کیسی که بازش کردیم و گرد و خاکش گرفتیم و 2 ساعت داشتیم تمیزش می‌کردیم، قرار رو اون اسمبل بشه. خب بریم اسمبل ویدیو رو ببینید و آخرش هم تست گیم ببینید. خب بچه، این مادربردمونه، مادربرد Z390 گیمینگ پلاس MSI. سی پی هم 9700K. من دیگه درش نیاوردم، صرفا خرم سیلیکون قدیمیشو پاک کردم. 2 تا هم رم داریم.
یه دونه 8 GB 16 GB 24 GB رم داریم و اینم یه SSD M2 که 1 ترابایت حجمش، 980 معمولی سامسونگ. بریم سراغ بقیه چیزامون. کولر سی پی یو مونم که اونوره. بچه همونطور که میبینید سیستممون بعد از مدت ها الان که ما داریم ویدیو رو رکورد میکنیم، اندینگ ویدیو رکورد میکنیم، شب شده بچه ها. آفتاب رفته و چند ساعت مشغول این کیسه بودیم، خاکروبی میکردیم از داخل کیس، یه چند لایه خاکروبی کردیم و بعدش هم کارت گرافیک رو نصب کردیم. این شد. البته فنای پایین RGB هاشون خاموشه چون که اولا که مادربردمون هدر ARGB نداشت، فنان ARGB بود و البته اینکه یه فن هاب نداشتیم که این ستا رو یکی کنیم ARGB هاشون. عرضم به حضورتون ولی خود فنا روشن چون که از خود فن دو تا کابل اومد، یعنی برای ARGB و هم برای برقش که برای پاورش بود. خب این از سیستممون. تست گیماش هم ببینید آخر ویدیو. از من فعلا خدا.